سلام دوستا، امیدی که جوری صحتمند باشید. امروز جاش میخوادیم دو یک چکر سر ساحل. ببینید چه تایری هو چه خسرو از ما بیشت ماتر شما نشو. خوب است که تو برید. اوه مای گاد سیکن یک جای است بقرون بلده چیزی که کشتی از این ترین انتقال میده اونجا برام اینجا کارخانهش اینجا کشتیات جور نگریست دیگه جایشم خالی دیم دز لب ساحل هم دم خیلی جای لوکسه چه تایت های داره فوقلی جسته که چقدر بلنده اینی مزی بعد از خیلی وقتا دم لب دریا اوه چقدر کلونه ای